نه اصلا موی نگاه رو نمی‌تونی خانم های خسته شده تا بیان Hadi gibi diyor tu. نه Baba. اینا نمیتونی بابا تحقیل دیگه داریم؟ میگه همسرم میگه باید کمتر ور وقت خلوت باشه علی سر شروع
می‌زنه گل ارشیا کجایی میگم خواهد دریاچه میگم دنبال کنید عرض پیاده اومد بالستیک میخوام بزنید اول کار آبو دست گل ارشیا کجایی میگم خواهد دریاچه میگم دنبال کنید عرض پیاده اومد بالستیک میخوام بزنید اول کار آبو دست نه اصلا موی نگاه رو نمیتونی نه اصلا موی نگاه رو نمیتونی نه اصلا موی نگاه رو نمیتونی
بیا ولی اصلا موی نگار رو نمیتونی صاف کنی. بیا ولی اصلا موی نگار رو نمیتونی صاف کنی. بیا ولی اصلا موی نگار رو نمیتونی صاف کنی. بیا چیزی عکس بده دیگه. بیا ولی اصلا موی نگار رو نمیتونی صاف کنی.
نگاه رو نمیتونی ساخت.